سلام دوستای عزیز سایتوگو، خوش اومدین به یه ویدیوی دیگه. تا حالا شده فقط دلت بخواد توی تخت دراز بکشی و بخوابی؟ مطمئنم هممون روزای افتضاح خودمون رو داشتیم. اون روزایی که با جسم، ذهن و قلب خسته برمیگردی خونه. بعضی وقتا از همون اول روز میفهمی که قراره روز سختی باشه. شاید خیلی زود از کوره در میری یا یه چیزی زود ناراحتت میکنه یا حتی بغض داری و مجبوری یه دل سیر گریه کنی، ولی اشکالی نداره. هممون همچین روزایی رو تجربه کردیم. با این حساب اگه یه روز سخت رو میگذرونی، این 5 نکته رو یادت باشه. 1. روزای سخت اجتناب ناپذیرن. گاهی وقتی اتفاق بدی میفته خیلی بزرگش میکنیم. توی این حالت ذهنی یادمون میره که حتی یه لحظه سخت هم میتونه فرصتی برای یادگیری باشه. به روزای سخت به چشم یه تمرین یا تست برای روزای سخت آینده نگاه کن. وقتی چند بار باهاشون روبرو بشی دیگه یاد میگیری چطور باهاشون کنار بیای. زندگی همیشه بالا و پایین داره، پر از چالشه. گاهی یه روز بعد تبدیل میشه به یه هفته بعد، ولی بدون که همیشگی نیست. زندگی مثل یه ترن هواییه، بالا و پایین داره، هیچ وقت ثابت نمیمونه، حتی اگه اینطور حس نکنی. فقط سعی کن از مسیرش لذت ببری. 2. استراحت کردن و کمک خواستن کاملا اوکیه. وقتی روزت بده ممکنه بخوای همه چیزو کنترل کنی و خودت تنهایی از پس همه چی بر بیای. کنترل کردن شاید حس امنیت بده، ولی تو روزای سخت حق داری استراحت کنی و از بقیه کمک بخوای. لازم نیست همه بارا رو خودت به دوش بکشی. اگه نیاز داشتی با یه نفر که بهش اعتماد داری صحبت کن. میتونه یه عضو خانواده، یه دوست خوب یا یه مشاور باشه. 3. به خودت ایمان داشته باش و آروم پیش برو. روزای سخت میتونن آدمو خسته و فرسوده کنن. وقتی اوضاع خیلی خراب میشه، ممکنه حتی به توانایی‌ها شک کنی. بهترین راه حلش اینه که به خودت باور داشته باشی و یادت نره که تمرین و پشت کار همیشه جواب میده. با وجود همه سختی‌ها تو هنوز قوی و توانمندی، پس به خودت اعتماد کن و با قدم‌های کوچیک ولی محکم ادامه بده. 4. روی چیزایی تمرکز کن که دست خودته. یه اتفاق ناگهانی میتونه باعث یه روز بد بشه یا بدترش کنه. توی همچین لحظه هایی سعی کن حواست رو بذاری روی چیزایی که میتونی کنترلشون کنی. سرتو با کارهای بیشتر از توانت مشغول نکن. 5. فردا یه شروع جدیده. بزرگترین دلگرمی برای یه روز سخت اینه که فردا میتونه متفاوت باشه. فردا یه روز جدیده، یه فرصت تازه است که دوباره انرژی بگیری و با چالش‌هات روبرو بشی. پس وقتی روزت بد میگذره، ناامید نشو. هوای خودتو داشته باش و با امید به فردا ادامه بده. تا حالا شده یکی از این نکته‌ها توی یه روز سخت به دردت بخوره؟ برامون توی کامنت بنویس. و اگه این ویدیو برات مفید بود با دوستات هم به اشتراک بذار. مثل همیشه منابع و مطالعات استفاده شده رو میتونی توی قسمت توضیحات پایین ببینی. ممنون از اینکه تماشا کردین دوستای خوبم.